دوستان سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه و روز و شب خوبی داشته باشید. مطلب مهمی که امروز توی این برنامه میخوام درباره‌اش صحبت بکنم چاقی شکم و پهلو هستش. یعنی چیزی که اکثریت مردم دنیا باش دست به گریبانن و توی هر فعالیت فیزیکی یا ورزشی یا رژیمی که انجام میدن اول دنبال این هستن که شکم و پهلوها رو آب بکنن. توی این فایل من میخوام صحبت بکنم راجع به این که اصلا چرا اولین جایی که توی بدن چاق میشه شکم هستش، هم از لحاظ علمی و هم از لحاظ تجربی بررسی بکنیم و هم به شما راهکارهای اصولی رو بگم و هم راهکارهای تجربی که خودم انجام دادم و تونستم شکم پهلوهامو آب بکنم و به تناسب اندام برسم. خب اول میریم سر این که بدونیم چرا اولین جایی که تو بدن چاق میشه شکم هستش. چاق شدن شکم به معنی اینه که شما تغذیه‌تون با فعالیت فیزیکیتون هماهنگ نیست. یعنی اینکه تغذیه نامناسب میخورید و فعالیت فیزیکی کمی دارید. تغذیه نامناسب یعنی اینکه شما هر آنچه که دوست دارید رو میخورید و وقتی این مواد غذایی وارد بدن شما میشن، توی فایل‌های گذشته گفتم تبدیل به قند میشن و بدن یه مقدار از این قند رو وارد خون میکنه برای اینکه به بدن انرژی برسونه، برای اینکه انرژی بدن رو تامین کنه و مقدار اضافهش رو توی کبد ذخیره میکنه تا وقتهایی که ما فعالیت ورزشی سنگین داریم، مثل دویدن، مثل وزنه زدن، مثل یه سری از ورزش‌های سنگین، بتونه اون قندی که داخل کبد ذخیره کرده رو تبدیل به سوخت کنه و وارد خون بکنه. ولی وقتی که ما تغذیه نامناسب داریم، همه چی میخوریم در طول روز و دفعات زیادی هم غذا میخوریم، مواد خوراکی میخوریم، اون مواد قندی که توی کبد ذخیره میشه تبدیل به چربی میشه و اول اطراف کبد رو پر میکنه، میشه کبد چرب و بعد انقدر مقدارش زیاد میشه که دیگه کبد ظرفیتش رو نداره و اون چربی ها اول در شکم و پهلوها پر میشه، چاقی شکمی و پهلو ایجاد میکنه و بعد توی جاهای دیگه بدن. وقتی که شکم بزرگ میشه یعنی در واقع به ما داره هشدار میده که شما تغذیه‌تون با فعالیت فیزیکیتون هماهنگ نیست، باید یه بررسی بکنید. این در واقع مثل دندون درد میمونه. وقتی که ما دندونمون یه درد کوچولوی خفیفی میگیره، اگر ما بیایم مسکن بخوریم یا با یه سری از داروهای خانگی بیایم تسکینش بدیم، اون فقط یه تسکینیه که بهش میدیم ولی اون زیر خراب شدگی داره کار خودش رو میکنه و اگر ما بهش نرسیم به ریشه میرسه، به عصب میرسه و حتی ممکنه دندونای بغل هم خراب بکنه. و اینکه بدن ما به خاطر خوردن همه چیز اسیدی شده و این اسیدی شدن بدن نه تنها نمیذاره چربی ها آب بشه، بلکه باعث ایجاد بیماری های مختلف هم میشه. یعنی وقتی بدن اسیدی باشه، اون اسید باعث ایجاد التهابات میشه و التهابات هم باعث ایجاد بیماری ها میشن. کسانی که گیاهخوار هستن بدنشون قلیاییه، به خاطر گیاهخواری بدنشون قلیاییه. ولی کسانی که همه چی میخورن، گوشت میخورن، همه چی میخورن، یعنی در واقع گیاهخوار نیستن، بدنشون اسیدیه، حالا کم و زیاد داره. ولی اگر بتونیم بدنمون رو قلیایی بکنیم، خیلی راحت هم چربی های شکم پهلو آب میشه و هم خیلی از التهاباتی که باعث ایجاد بیماری ها میشه اونها از بین میره. یکی از این روش های خیلی مفید و کاربردی که من تو تمام فایلام هم دارم راجبش صحبت میکنم، اینترمیتنت فاستینگه. اینترمیتنت فاستینگ خب خیلی به اسم رژیم و روزه و اینجور چیزا میشناسن، ولی در واقع وقتی که ما بیایم اسم رژیم و روزه رو از روش برداریم خیلی به ما احساس بهتری میده و خیلی راحت تر میتونیم انجامش بدیم، چون اسم روزه، اسم رژیم یه بار سنگینی روی این عمل میذاره که باعث میشه نتونیم انجامش بدیم، سختمون باشه. ولی در واقع اینترمیتنت فاستینگ یعنی همون 16 ساعت 8 ساعت یکی از راه‌هاییه که باعث میشه بدن ما از اسیدی بودن بره به سمت قلیایی شدن.
اینترمیتنت فاستینگ 50% سیستم ایمنی شما رو تقویت میکنه. همونطور که اول فایل گفتم، بدن وقتی اسیدی باشه باعث ایجاد التهابات میشه و التهابات هم باعث ایجاد بیماری میشه. ولی وقتی که اینترمیتنت فاستینگ رو به صورت عادت در میاریم، این باعث میشه که 50% سیستم ایمنی ما تقویت بشه، یعنی التهابات کم بشه و وقتی التهابات کم میشه خود به خود بیماری ها هم از بدن ما، خیلی از بیماری ها هم درمان میشه، از بدن ما رفع میشه. کسانی که خیلی سختشونه و نمیتونن شروع بکنن، خب طبیعیه، کسانی که تا حالا این کارو نکردن سخته واسهشون، میتونن 12 ساعت انجام بدن. یعنی 12 ساعت هیچی نخورید به جز اون نوشیدنی های سالمی که گفتم و 12 ساعت شما میتونید هر چی که میخواید رو بخورید، ولی سعی کنید غذاهای سالم بخورید و مخصوصا اولین وعده‌ای که در شروع 12 ساعت یا در شروع 8 ساعت میخواید بخورید، سعی کنید یه غذای مفید و سالم و پر ویتامین، پر از چربی، پر از پروتئین و پر از فیبر باشه که به بدن شما سلامتی بده. یعنی دستگاه گوارش شما رو که راه میندازه باعث بشه که مواد مفید به بدن شما برسه، انرژی به بدن شما برسه. یکی دیگه از راه‌های قلیایی کردن بدن سرکه سیب هستش. شما میتونید هر روز، حالا یا صبح یا شب، توی 1 لیوان آب 2 قاشق غذاخوری سرکه سیب بریزید و میل کنید. یا میتونید نمک و جوش شیرین، این هم راهکارهای دیگه‌ای هستن برای قلیایی کردن بدن. یه مقداری نوک قاشق یا اندازه یه پینچ نمک یا جوش شیرین بریزید توی 1 لیوان آب و میل کنید. هر سه تاشو لازم نیست با هم انجام بدید، هر دفعه یکیشو انجام بدید. حالا یا جوش شیرین میتونید مثلا صبح نمک یا جوش شیرین رو بریزید توی آب بخورید توی 1 لیوان آب و شبها 2 قاشق غذاخوری سرکه بریزید توی آب و میل کنید. و البته که اینم یادآوری بکنم که فقط سرکه سیبه که باعث قلیایی کردن بدن میشه، سرکه های دیگه بدن رو قلیایی نمیکنه، فقط سرکه سیب. یه راهکار اصولی دیگه ورزش های شکمی و یوگا هستش که تأثیر خیلی خوبی داره. الان دیگه توی یوتیوب ورزش های شکمی و یا یوگا که مخصوص تناسب اندام هستش خیلی زیاده، میتونید اونها رو تماشا کنید، بذارید تو تلویزیون پخش بشه، ورزش های شکمی رو انجام بدید که خیلی هم ساده است و خیلی هم زمان کمی میخواد، یعنی 5 دقیقه 10 دقیقه بیشتر زمان نمیبره اون ورزش های شکمی رو انجام دادن. اون ورزش های شکمی رو انجام بدید. یا اگر ورزش های شکمی و یا ورزش های توی باشگاه ها اینا رو انجام نمیدید، حتما سعی کنید پیاده روی روزانه بیشتر از 1 ساعت رو داشته باشید. این پیاده روی همراه با اینترمیتنت فاستینگ تأثیر فوق‌العاده شگفت انگیزی داره، هم برای تناسب اندام هم برای درمان بیماری ها و سلامتی. یه راهکار دیگه استفاده از سونا و جکوزی هستش که البته میدونم خب خیلی ها این امکانو ندارن که از سونا و جکوزی استفاده بکنن و البته سونا و جکوزی هم تأثیر آنچنانی نداره اگر اینترمیتنت فاستینگ و ورزش همراهش نباشه، تأثیری نخواهد داشت. اینکه به تنهایی بخواد سونا و جکوزی تأثیر داشته باشه تو آب کردن چربی‌های شکم پهلو، نه، همچین چیزی نیستش. حتی خیلی هستن که مثلا توی این شبکه‌های اجتماعی راجع به اسموتی و اینجور چیزا صحبت میکنن که مثلا اینو شب بخور تا صبح شکمت آب میشه، یا تو 1 هفته با خوردن این اسموتی یا این نوشیدنی چربیای شکم پهلوت میره. اصلا همچین چیزی امکان پذیر نیستش. شما تا تغذیه سالم نداشته باشی، تا فعالیت فیزیکی نداشته باشی، امکان نداره با 1 لیوان اسموتی شما حتی اگر 3 ماه هم بخوری چربیای شکمت آب بشه. اصلا همچین چیزی امکان نداره. خب کرفس کالری منفی داره و خوردنش برای چربی سوزی خیلی مفیده، ولی شما روزانه چند کیلو کرفس میتونی بخوری، چند کیلو کرفس میتونی آبشو بگیری بخوری که چربیای شکم پهلو رو آب بکنه. حتی 2 لیوان 3 لیوان هم روزانه بخوری، ولی اگر فعالیت فیزیکی نداشته باشیم، اگر تغذیه مناسب نداشته باشیم، آب کرفس هیچ تأثیری توی چربی سوزی نداره. اینها راهکارهایی هستش که مفیده ها، خوردن آب کرفس یا این اسموتی هایی که باعث چربی سوزی میشه، ولی همراه باید باشه با فعالیت فیزیکی و اینترمیتنت فاستینگ.
خب حالا بریم سراغ تجربه های خودم، کارهایی که من خودم انجام دادم و تأثیر خیلی خوبی توی آب کردن شکم پهلوام داشت و حتی باعث شد که شکم پهلوام خیلی متناسب تر از قبل بشه. چون شکم پهلوی من وقتی که اینترمیتنت فاستینگ رو شروع کردم، با اینکه وزنم به وزن ایدئال رسید ولی هنوز شکم و پهلو داشتم. کارهایی که من خودم کردم، یکی هولا هوپ بود. هولا هوپ همین حلقه هایی که دور کمر میچرخونن. بعد هولا هوپ هم بگم، هولا هوپ همشون مفید نیستش، مناسب نیستش. یه سری هولا هوپ ها هستش که پلاستیکیه، خیلی سبکه، اونها هیچ تأثیری نداره، اونها در واقع مثل اسباب بازی میمونه. ولی هولا هوپی که من استفاده میکردم هولا هوپی بودش که یه میله توش بود، میله فلزی توش بود، سنگین بود، البته نه خیلی سنگین ها ولی خب سنگین بود، یعنی طوری که نباید روی انگشت پا بیفته، حواسمون باید باشه، و دورش به حالت تناب یا کنف‌های کلفت پیچیده شده که البته نرم هم هست، اون تنابا صفر نیست، خیلی نرمه و اون وقتی که میچرخونی ضربه هایی رو به شکم میزنه، ضربه هایی که نه ضربه های ناگهانی و خیلی شدید، ولی خیلی تأثیر خوبی داره توی آب کردن چربی های شکم و پهلو. باید دقت کنید یه سری از هولا هوپایی رو بخرید که بتونه ضربه بزنه به شکم پهلوی شما و اونها رو شروع بکنه، یعنی تحریک بکنه، شروع بکنه به چربی سوزی. من روزی 2 بار این کار رو میکردم، یعنی 1 ربع صبح، 1 ربع بعد از ظهر. حالا یا میتونید شما بکنید مثلا 10 دقیقه صبح، 10 دقیقه ظهر، 10 دقیقه شب، اون دیگه بستگی به خودتون داره. ولی من 2 تا 1 ربع هولا هوپ میزدم و تاثیر خیلی خوبی هم داشت. بعد بعضی روزا که هولا هوپ نمیزدم پیاده روی میکردیم، حدود مثلا 1 ساعت پیاده میرفتیم، 1 ساعت برمیگشتیم. و یک کار دیگه که ما میکردیم، البته اینا رو همه رو با هم توی 1 روز انجام نمیدادیم، ما مثلا هر روز یکی اینا رو انجام میدادیم. دوچرخه سواری بود. اینترمیتنت فاستینگ ما افتاده بود توی دوره کرونا و طوری بود که خب دیگه همه شنیده بودین که توی چین خیلی محدودیت‌های خیلی شدیدی بود، همه جا بسته بود، فقط سوپرمارکت‌های مواد غذایی باز بود که میتونستی بخری، یعنی هیچ جای دیگه باز نبود که شما بتونید بری و سرگرم بشی. و فرصت خیلی خوبی بود برای ما. هر روز با دوچرخه 1 ساعت میرفتیم و 1 ساعت برمیگشتیم. این دوچرخه سواری هم باعث میشه که هم چربی های شکم پهلوی شما آب بشه و هم ماهیچه هاتون خیلی قوی بشه، ماهیچه های پا، دست و ماهیچه های باسن خیلی قوی بشه. روش دیگه روش تنفس شکمی بود. تنفس شکمی که وقتی شما این هم از یوگای توی چین یاد گرفتم که تنفس شکمی میکنن، یعنی شکم و پهلوها رو 1 دفعه به شدت میدن تو، یعنی تخلیه هوا میکنن موقعی که بازدم میخوام بکنن، به شدت هوا رو میدن بیرون و شکم و پهلوها رو جمع میکنن و حتی مقعد رو هم جمع میکنن. این باعث میشه که چربی های شکم و پهلو تحریک بشه، شروع بکنه به آب شدن. و تأثیر خیلی خوب دیگه ای که داره اینه که برای کسانی که بواسیر دارن خیلی تأثیر خوبی داره و باعث میشه که بواسیرشون روز به روز کوچیک‌تر بشه، از بین بره و یا جلوگیری بکنه از بواسیر، به خاطر اینکه خیلی با فشار هم شکم هم باسن و مقعد رو میبنده و بعد یه چند ثانیه، حدود مثلا 10 ثانیه نگه میداری هوا رو داخلت و اون شکم فشرده شده رو و بعد رها میکنی. این هم تاثیر خیلی خوبی داره، میتونید امتحانش بکنید. مثلا 10 بار شما روزانه این کار رو انجام بدید، حالا 5 بار صبح، 5 بار بعد از ظهر این تنفس شکمی رو انجام بدید. این هم به مرور تاثیر خیلی خوبی داره. و یه چیز خیلی خوب دیگه ای که من از زندگی کردن با چینی‌ها یاد گرفتم، البته اینم بگم که این نیست که چینی‌ها همه چیشون خوبه و هیچ موردی و بدی ندارن، نه، همه آدما مثل هم هستن. من فقط توی این فایل ها
از اون موارد، از اون فرهنگ، از اون روش هایی که مفید هستش برای سلامتی ما و از اونها یاد گرفتم رو اینجا برای شما توضیح میدم که بتونیم از اونها استفاده کنیم. یعنی در واقع نکات مثبتشون رو دارم من برای شما میگم. این نیستش که کلا فوق‌العاده‌ان و هیچ موردی ندارن، نه، همچین چیزی نیست. یکی از راه‌های خیلی خوبشون اینه که نوشیدن آب گرمه. اصلا جزو فرهنگشونه که همشون یه ظرف آب گرم با خودشون دارن، هر جا میرن اصلا تو کیفشونه، همراهشونه، با خودشون میبرن. حالا بعضیا توش چای سبز هم میریزن، بعضیا نه، همون آبو مینوشن، ولی مدام این باز میکنن آبو مینوشن، آب گرمو توی اتوبوس، سر کار، پیاده داره راه میره، ظرف آبش تو دستشه یا به کیفش آویزونه. خیلی آب گرمو استفاده میکنن و خیلی هم تأکید میکنن به خوردنش و ما هم عادت کردیم به نوشیدن این آب گرم. باعث میشه اصلا شما روزانه در طول روز شما یه پارچه آب بذارید کنار دستتون، اینو مدام اینو بنوشید. نوشیدن این آب به سمزدایی بدن شما کمک میکنه، به پاکسازی بدنتون کمک میکنه و همینطور به چربی سوزی کمک میکنه. و یه تأثیر خیلی خوب دیگه ای که داره اینه که به الکترولیز بدن شما هم کمک میکنه. همون نمک و جوش شیرینی که گفتم توی آب بریزید بخورید، این به الکترولیز بدن شما کمک میکنه، به پاکسازی، به سمزدایی، به خیلی اصلا تأثیر فوق‌العاده‌ای داره. هر چیزی رو با فشار انجام بدیم، ازش لذت نبرین، هیچ تأثیری نخواهد داشت. همونطور که تو این سالیان گذشته با رژیم های مختلف همه اومدیم خودمون رو لاغر بکنیم، تناسب اندام داشته باشیم، 5-6 کیلو 10 کیلو کم کردیم، ولی نه تنها اون وزن برگشته بلکه کلی هم مشکلات جسمی از درون برای بدن خودمون ایجاد کردیم. بهترین راه اینه که شما لذت ببری از اون فعالیت فیزیکی که انجام میدی، از اون غذایی که میخوری، از اون روشی که انجام میدی، تا اون لذت باعث ایجاد ترشح دوپامین بشه، به شما انرژی بده، احساس خوب بده و اون احساس خوب است که تأثیر میذاره روی جسم شما و باعث سالم شدن، تناسب اندام و خیلی چیزهای دیگه میشه. امیدوارم که این فایل هم براتون مفید باشه، ازش استفاده بکنید، لذت ببرید و توی کامنت ها برای من بنویسید که این کدوم یک از این راه ها رو دوست دارید انجام بدید یا باهاش احساس بهتری دارید و دارید انجام میدید تا بقیه دوستان هم از شما انگیزه و انرژی بگیرن. روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون.